آقای زهره من پیامدهای این عملیات و طوفان الاقصی برای منطقه ما چیه؟ خب این دیگه اون سوالی است که شاید بخوایم چند ساعت صحبت کنیم. چون سوالات زیاده، استرس دادن هم سوال خب خیلی توش چیز داره. یعنی که ما باید اینا سناریو براش ترتیب بدیم. خب این ما بهترین کاری که روندی نگاه کنیم. اگر نخواهیم روندی ببینیم، خب بنابراین مجبوری فقط یه اشاره‌ای داشته باشیم و بگیم انشالله اینجوری میشود یا نمیشود. اما این یه روندیست که اتفاق افتاده، این روند مال الان نیست. حالا الاقصام یک نمادی بود از یا یک بخشی بود از این منحنی که خیلی هم شیب و عوض کرد و اومد بالا. حالا من برای اینکه اینو جواب مختصر یعنی تا میتونیم منقعش کرده باشیم، ببین یه سوالی رو الان مطرح میکنم، میگن که اینا خودشون نبودن بچه های حماس و میخوان مثلا بگن که ایران یا جای دیگه این کاره کرد. بعد دلیل چی میارن؟ دلیل جالبه، میگه چرا اینا قبلا این کارو نکردن، این که این دفعه اینجوری شده. آره این که این دفعه اینجوری شده حتما اینا دوپینگ ایران رو داشتن یا مثلا دوپینگ حزب الله رو داشتن. یعنی که خب ایران خیلی سریع گفته ما که خودمونم مطلع نبودیم ولی خب حمایت میکنیم. ولی حمایت. یا سید حسن گفت من شنبه که مطلع شدم وارد جنگ شدم، هم جنگ رو رد نکرد هم گفت ما شنبه مطلع شدیم. گفتم این سوال اینقدر حماقت آمیزه، مثل این که بگن آقا یک قهرمان کشتی رفته روی تشک الان مدال طلا گرفته. میگن نه این چه این دوپینگیه، چرا قبلا نگرفته؟ خب بابا یه فرایند طی میشه، یه تمرین میکنه، رسیده به نقطه. همونجور که ما هم الان دقیقا نمیدونیم واقعا این هنر تونل هایی که اینها شکل دادن، این مهندسی رو چه پایه‌ایه. و یه مترو میخواییم بزنیم ببینیم چند کیلومتر چقدر طول میکشه. میگه معادل لندن این تونل زدن. بعد من فیلمشو دیدم یه تیکه نشوندم با موتور کراس داشت توش میگازید و چه سرعتی میرفت. گفتم خب اینو وقتی من نگاه میکنم نشون میده که بالاخره همونجی که عزیز آقا همشه رو داشتن، این واکنشیه به 20 سال فشار. آدم ها توی فشار ساخته میشن. علی ابن ابی طالب میفرماید که اگر شما بخواید نگاه کنی مقایسه کنی، درختی که تو دشته چوبش اونقدر سوزان نیست که فرض بفرمایید یک بوته یا یک درختچه‌ای که در شرایط کوهستانی و سخته، اون خیلی آتیشش تندتره. چرا؟ چون فشار داره، سختی و باد بیشتری بهش میخوره، آب کمتری بهش میخوره و این باعث میشه که مقاومتش میره بالا. این جریان مقاومت در واقع به نوعی متأثر از فشارهای سخت بیرون هست. امپریالیست ها، امریکایی ها، دیگران، فرانسه، استعمار و حالا اسرائیل و این کوری که اینا درست کردن برای فروپاشی ژئوپلیتیک منطقه. وقتی ما از این زاویه نگاه میکنیم، خب حالا میفهمیم که مقاومت در شرایط لاکچری نیومده بالا، تو فشار اومده بالا و این فشار اینا رو رسونده به اونجا که کار نشدنی رو شدنی کردن. من خودم تصور نمی کنم، میگم یه میخواست شهرداری تهران یه رقم سنگینه، فکر میکنم 100 میلیون دلار از بانک جهانی هم دریافت کرد در گذشته، میخواستن که این کانال فاضلاب بزنن. تونلای فاضلاب دیدی بعضش هم موندم این چجوری میخواد دیگه عبور کنه، مثلا یه چیزی در حد یه متر مثلا قطرش باشه، 3 متر قطرش باشه، دیدم 3 متری نداریم البته، همه همین تو همین چیز هست. چقدر طول کشید؟ شما دیدین شهر رو به هم ریخته بودیم، هر روز یه کوچه یه خیابون یه داستان. اینها توی این 20 سال 40 متر تا 30 متر میگن زیر زمین تونلی رو زدن، مهندسی کردن، اونم به شرایطی که متأثر از شرایط کنار دریاست، یعنی فرق میکنه، کوه نیست، مثلا پنشیر نیست که بکنی بری برای زمرد و اینجور غذایی ها، من اینجور دیدم سخته. اینی که شما رفتید کندی تکون بخوری میریزه رو سرت. چی کار کرده که رژیم صهیونیستی با همه نفوذ شبکه اطلاعاتیش و اشراف در واقع ماهواره ایش و بعد متوجه نشده اینا چجوری کندن خاک و کجا بردن، چه اتفاق برای شکل دادن؟ اگه قرار بود من بدونم، شما بدونی، سپاه بدونه، اون بدونه، که خب همه رفته بود، درس کرده بود.
از این زاویه وقت نگاه میکنیم نشون میده که فشار و مقاومت فلسطین و مقاومت حماس اینجا واقعا شاهکار آفریده که همه الان هم اینا دارن زمینگیر شدن در سمت غزه و بخش شمالی غزه که اینا حالا حسابشون محاصره کردن الان متوقفن. از این زاویه حالا من بحثم همین میشه، یک این کار رو حماس انجام داد به عنوان یک شاهکار شاهبد که هنوزم میگم بعدها شاید بتونه ابعادش رو پیدا کنن، و بعدم این که اصلا وابسته به نمیتونست حزب الله باشه، نمیتونست به ایران باشه، یک کار کاملا پیچیده و در واقع با بومزیست غزه و فلسطینی ها بوده. این میخوام بگم اینو نباید اصلا اجازه بدیم. و اینکه سید حسن میاد میگه آقا ما توش دخالتی نداشت، نه ترس، چون میگه این زحمت، میگه ناز گل بلبل کشید و برگ گل را باد برد، تونل غزه را حماس کند و شهرتش ایران برد. میدونی نمیشه که آخه، یعنی شما این زحمت و این کشیده لوتیگری و مردونگی نیست مثل آمریکایی که هر چیز خوب بزنن پای خودشون بعد رزومه کنن دیگری. این نشون میده که هم مقام معظم رهبری مردانه اومده میگه آقا ما که نمیرسیم ولی الان هستیم پاشون، دست و بازشون رو میبوسم. اتفاقا یه پیام هم داره که یعنی اینا خیلی بزرگتر شدن، خیلی بزرگ شدن، رشد کردن. حواستون رو جمع کنید، باعث افتخار جریان و تفکر مقاومت نگاه پدرانه حضرت آقا اینطور. الان من که هم اول عرایزم به شما چی گفتم؟ گفتم ضعیفترین و کوچکترین حلقه مقاومت رو من حماس میدیدم، ولی الان که دارم نگاه میکنم حماس شده نقطه ثقل از جریان مقاومت برای رویارویی با محور امریکا، بریتانیا، اسرائیل که در واقع میشه گفت همه غربه. همینطور، یعنی یه جنگ جهانی رو راه انداختن خزنده، الان هم که داره کار میشه. من اعتقاد دارم اینا اسرائیلی نمشون، اینا دقیقا اینا نیروهای کماندویی و ویژه آمریکایی، بریتانیایی، آلمانی رو تو خودشون دارن حرکت میدن. اینا اینجوری نیست. میخوام بگم خیلی کار عظیمه و این کار فوق العاده و این کار بزرگ. این نویدش هم شما میگم در سوره اسراء آیه 4 تا 7 میبینید دیگه. یعنی این رو وقتی که شما ملاحظه میکنیم، یا در سوره انفال آیه 37 38 دقیقا داره دورنما ترسیم میکنه و میگه که رسالت ما چیست در انفال. در این سوره قبلی که عرض کردم نشون میده که پرسپکتیو و دورنما رو خدا چی ترسیم کرده. زمینی که ما همه پر کاهیم در مسافه تنبار، خود نمیدانیم کجا خواهیم فتاد. اونی که اراده کرده مهمه. ما خیلی شایستگی پیدا کنیم که اراده حضرت حق رو تمثیل کنیم و تو اون پازل حقانی و پازل الهی باشه. تو آیه سوره انفال آیه 37-38 اشتباه نکنم، دقیقا همینه. توی سوره انفال داره اینو میگه، یه شما انتخاب مخیر بودید که این گروه رو انتخاب کنید یا اون گروه رو. شما گروه رو انتخاب کردید که سلاح نداشتن، اینا ضعیف بودن، اما چی؟ حق با اونها بود. خداوند حق رو با اینا میخواد اثبات کنه. شما به از اون میتونستین برین گروه مشرکین و ثروتمندا رو انتخاب کنید، شما رفتین اون گروه رو انتخاب کردید که ضعیف بودن، فاقد سلاح بودن. این عمر می فاقد سلاح و امکانات بودن. من میخوام، و بعد خدا میخواد میگه اینها البته عصبانی ان، بذار ناخشنود باشن از این پیروزی که پیش اومده. ببین چقدر از این عصبانیت بیخ کنم، موتو به قیزه کن. بسید میخوام بگم از این زاویه وقتی نگاه میکنیم هم ایران هم سید حسن نصرالله قشنگ موضع گیری کردن و من دارم 27 مورد 24 محور مثلا برخی ها لیست کردن. حالا من از اون لیست بگذرم، ولی قسمت اصلیش همین نکته است که همه این وزن رو سید حسن داد به خود حماس که واقعا هم شایسته در واقع عنایت هست و توجه افکار عمومی و تقدیر. متشکرم آقای دکتر.